خب یه چند لحظه ای فقط همتون باشید تا هم بچه ها جمع بشن، هم این که جناب سرهنگ به جمعمون اضافه بشه. بچه ها صدا و تصویر منو همه دارن؟ مشکلی که از بابت صدا و تصویر که نداریم. صدا و تصویر منو دارید بچه ها؟ سلام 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 عرض میکنم خدمت همتون. سلام سلام. خب خب صدا و تصویر، مرسی. خب مثل که صدا و تصویرم عالیه. مبحث ملکه، اینکه چجوری ملکه ها رو جفت بدید، در چه شرایطی جفت بدید، چجوری بچه بگیرید، در چه زمانهایی ملکه رو سفارش بدید، پرورش نر رو چجوری انجام بدید، مکانهای مناسب برای اینی که بازدهی جفتا بیشترین بازدهی و تعداد درصد بالا داشته باشید. این از مباحثی هست که امشب مطرح خواهد شد. توی استارت بهاره هم صحبت خواهیم کرد با جناب سرهنگ که انشالله بیاد. جناب سرهنگ اگه هستی درخواست بده که من اضافت کنم. منتظرم. بچه یه چند دقیقه منتظر باشید تا جناب سرهنگم به جمعمون اضافه بشه. متشکر میشم. مرسی. خب تا جناب سرهنگ اضافه میشن من یکی دو تا مبحث بگم که بحث خیلی مهمی هست راجع به ببخشید من اینو خب راجع به فروش هایی که توی پرورش ملکه حیات داشتیم امسال. زنبور خوزستان نرهامون که داریم پرورش میدیم الان لارف شدن و آماده هستن که انشالله برای از 10 اسفند ماه ما بزنیم. جناب سرهنگ میتونیم جناب سرهنگ رو بیاریم بالا یا نه؟ انشالله تلقیحی و امسال زودتر شروع میکنیم. پارسال هم یه تعداد تلقیحی و زودتر شروع کردیم، تحویلم دادیم، عالی بودن اونها برای ملکه ها. نمیدونم چرا جناب سرهنگ. سلام عزیزم. سلام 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 همتون. سلام گرم دارم خدمتتون. بسیار عالی. انشالله که جناب سرهنگ سریعتر بیاد بالا که لایو رو شروع کنیم. خب جناب سرهنگ تازه اومدی بالا، یک درخواست رو بده که من اضافت کنم انشالله. خب اینم درخواست جناب سرهنگ. سلام عزیزم. سلام. خب جناب سرهنگ من این ریکوست تو اوکی کردم، ببینم تایید میشه یا نه. جناب خانم آقای محسن محمدی 2-3 روزه داری به من میگی و جناب سرهنگ من ریکوستتون رو اوکی کردم. اگه اوکی بشه ببخشید بچه از همتون عذرخواهی میکنم تا این ریکوست اوکی بشه. خب چند دقیقه اگه میشه. عمو تورج خوبی؟ حالت خوبه؟ خب جناب سرهنگ میخواین یه بار در بیاین دوباره مجدد وارد بشید، دوباره درخواست بدید؟ مرسی، ممنون میشه. مجدد، بله مجدد یه بار دیگه بزنید. از همتون عذرخواهی میکنم. یه چند دقیقه منتظر باشید تا من جناب سرهنگم اضافه کنم. انشالله که دیگه این بار میشه. بالاخره سلام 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 سلام. سلام ارادت، احوال شریف. بچه صدای جفتمون واضحه دیگه؟
صدا تصویر جفتمونو که دارین هم انشالله همتون. خب صدا و تصویر رو داریم. سلام جناب سرهنگ عزیز، حالتون خوبه؟ سلامتین؟ الحمدلله بهترین. الحمدلله. مرحمت شما. سلام خدمت شما و تمام دوستانی که در لایو تشریف دارند. در خدمت. سپاسگزارم جناب سرهنگ. خب بسم الله الرحمن الرحیم. امروز 4 بهمن 1403 لایوی که داریم بسیار مبحثش مهم هست، راجع به باروری ملکه ها، مکان های مناسب برای ملکه های باکره و استارت بهاره. بسیار مبحث مهمی است. ما از جناب سرهنگ دعوت کردیم که تو این مبحث با همون امشب لایو داشته باشن. انشالله لایو خوبی هم داریم. در خدمتتون هستیم جناب سرهنگ عزیز. محبت دارید. من شروع کنم؟ آره شما شروع کن. خب از تجربه بفرمایید، شما هم استفاده خواهیم کرد. در خدمتم جناب سرهنگ عزیز. الرحمن الرحیم. این تقریبا 1-2 ماه بحثمون رو بردیم روی یک مسائل علت بردن این قضیه همین بود که پیش خودمون حساب کردیم که الان چند سال کلاس، آموزش، همایش، سمینار، همه اینا برگزار میشه، یک سری مسائل مطرح میشه، یه سری آموزش ها داده میشه، وقت ها گذاشته میشه، اینترنت ها هزینه میشه. بعد میبینیم که تو بحث پایشی که دانشگاه تهران آقای دکتر عرب و اینا زحمتشو کشیدن، حدود 34% آمار تلفات زنبورهای ایران رو دادن. بله 34% واقعا. 34% اگر توی مرغ، اگر توی گاو، اگر توی گوسفند انجام میشد یعنی چی؟ یعنی زلزله. یعنی بایستی 10 نفر محاکمه بشند. ولی تو بحث زنبور عسل 20 ها فقط میگیم حیف. سری قبلم عرض کردم میکنم واسه بچه‌هایی که جدید اومدن، 30% که حساب بکنیم 9 میلیون 10 میلیون کندو یعنی 3 میلیون کندو. میانگین هم گفتن کندوها 5 قاب بودن تلفات دادن. یه زنبور 5 قاب الان نزدیک 3 میلیون تومانه. حالا یه روز دیگه انشالله بشینیم با شما، با دوستان بشینیم واسه خودمون شفاف کنیم. یعنی یه موقعی دیدید بچه با هم حرف که میزنیم میدونیم، هم تو میدونی هم من، بعد که اشاره میکنیم تاکید میکنیم میگه راست میگه ها. الان اون راست میگه ها بعد باز بشن الان. یعنی 3 میلیون 3,000 تومان، 3 میلیون 3 میلیون تومانی که فرمودید یعنی 9,000 میلیارد تومن. 9 میلیارد تومان. بله خیلی پوله ها. از تک برای تک فاجعه است. بعد اومدن اینو آنالیز کردن، 35% میگن علتش سمپاشیه. حالا اینی که وضع ارز اینجوریه، رفتن سمچین گرفتن با اون قاطی شده، این اینجور کرده، اینا کثافتکاری‌های دولتی رو که دیگه سمای هندی که وحشتناک. این کثافتکاری‌های دولت دیگه دست من شما نیست. فقط بایستید نریم اون سمتی که بحث سمپاشی داره. بگه هر ضربه و ضرری هر کدوم ما بخوریم هیچ کس جوابگو نیست. دقیقاً 30% بیماری هاست. اونایی که ما میتونیم کنترل بکنیم بچه ها، سمپاشی 35% از این 30%، بیماری ها، ملکه، اینا همش خطای انسانی دست ماست، میتونیم جلوشو بگیریم. کلا گفتن حدود 6-7% بلایای طبیعیه. حالا بلایای طبیعی میتونه سبز قبا باشه، زلزله باشه، سیل باشه. یعنی
سرجم همه تلفات هایی که ما میدهیم خبط خودمونه. خطای با تو روای قدیم بودن خطای انسانیه. حالا روی این قضیه میایم بحث بیماری ها رو مطرح میکنیم. الان بیماری هایی که شایع در ایران خودمونی صحبت بکنیم، جناب سلیمانی خود بیماری های شایع یکی نوزماست، دیگه چیه به نظرت؟ بیماری های ویروسی هم. بیماری های ویروسی که اون چون ویروسه همشون هم کنه وارواس. احسن. یعنی فقط و فقط کنترل کنه برای ما مهمه و جلوگیری از نگرفتن نزما. حالا اینو بیایم چیکار بکنیم که نگیریم؟ باید اون کارهایی رو بکنیم که نگیریم. پیشگیری هایی اصلا چون بگیری فایده نداره دیگه، درمون الکیه. پیشگیری سری قبل عرض کردم تو بحث نزما دیگه اسهال گرفتن، پیاده روی دارن بچه ها، دیگه الان دوره این حرفام نیست. من و شما اول گرده، حالا یا کلزاس یا تو کوه یا صحرا هر جا هستیم، تو این چند ساله یاد گرفتیم که باید چند نوبت شربت اسپری کنیم، شربت اسیدی، حالا یا با سرکه یا با هرچی، که ما نباید یبوست و پیاده روی داشته باشیم. بیایم بچسبیم به نظم سرانه که فقط کم شدن جمعیت، عدم تخم‌ریزی مناسب، تعویض ملکه، خوب جفت نخوردن ملکه، شاخونی شدن، همه این بدبختی ها میره تو به خاطر اینه. باید کاری بکنیم که اینو نگیریم. حالا میگن علاجم ندارد. حالا که توی این بحث دوران کرونا یادتون باشه میگفتن آقا ماسک تو بزن، الکل بزن، این کارو بکن، بمبقیش به امید خداییه. دنبال این هم نباشیم دارو نداریم، داروها قاچاق، داروها فلانه. من چند روز پیش دیدید که اون نواری رو که آوردم عکسشو نشونتون دادم، فیلمشو گذاشتم، 2 دونه پد آپی لایف بار از آلمان اومده، مسافر آورده، گمرک نرفته، هزینه ترخیصکار ندادیم، هزینه گمرکی ندادیم، هزینه باربری که با هواپیما اومده تا اینجا رو ندادیم. 4 یورو در اومده. 4 یورو 85,000 تومان الان شده 350,000 تومان 2 دونه پد، یعنی کندوی 175,000 تومان. یعنی دنبال اینم نباشیم که داروهای خارجی خوبه بیاد درست میشه. اگه بیاد با این وضع ارز اصلا نمیتونیم بخریم، نمیتونیم کسی بتونه بیاره. پیشگیری خیلی بهتر از درمانه. میشه. حالا برای پیشگیری، یعنی همه این مقدمه رو من چیدم که برم تو بحث پیشگیری. میگیم آقا همینجور که صبح پا میشیم صبحونه میخوریم، یک کاغذ برداریم بنویسیم زنبور شروع کرد پرواز کردن بعد از عید، 3 نوبت پودپاشی کنیم. پودر پروبیوتیک یا پودر نسکو. خوشبختانه شنیدم شرکت پروبی یه اقدام قشنگی که کرده، بناس نمونه رو بفرسته تستش بکنیم، بعدم زنبور رو بفرستم آزمایشگاه ببینم اصلا نزما اسپوراش چه وضعی داره، کم شده بیشتر شده، تستش جواب بده به بچه ها اعلام بکنیم. یه پودری ضد نزما خودش درست کرده، قاطی این پروبیوتیک و پودشکر و اون جانشین گرده ای که داره قاطی کرده، کیسه های 10 کیلویی اصلا میفروشه و یه حرکت بسیار انگیه. آره 3 مرحله به فاصله 5 روز انجام بدیم ما. بعد که شروع کردیم به استارت بهاره زدن، شربت‌های استکانی به زنبور دادن، افسنتین یا سرکه هم
هر یه روز 2 روز در میون یه بار اسپری کنید روشون. اینا دیگه میشه پیشگیری های ما که باید جواب بده. دیگه جواب نداد دعای توسل بخونیم. آلوده است، تموم دیگه کارش. کار از ما بر نمیاد دیگه تو این شرایط مملکت. با این اما اگر ما وضعیت پیدا کنیم. کنیم زنبورمون سالم باشد، چه کار بکنیم که ملکه هامون شاخونی نشن، جلوی تلفات را بگیریم که میگه زن 5 قاب ها حدود مثلا تلفاتی که دادیم 35% و 30%. کاری باید بکنیم که نرای خوب و قوی داشته باشیم. دقیقاً. ملکه رو یه دونه لاین بریدر هرچیه، اون کسی که پیوند میزنه بالاخره حواس جمع تمیز پیوند میزنه. حالا 10 تا 2 نفر خراب میکنن با اون 2 تا کاری نداری. یا بچه طبیعی که حتی میره رو درخت میشینه دیگه خود زنبور درست کرده. این با این نر خوب باید جفت بخوره. نر خوب پروتئین بالا میخواد. شکمش رو سیر کنید بچه ها. کندوهایی که کیفیت ندارند و در طول سال عرض کردیم علامت بزنید. حالا یا صفت بچه دهیش بالاست یا صفت اصل به اصطلاح گرومینگ چی میگن نظافتگریش بالا باشه، عرض به حضور شما نیش زنیش پایین باشه، همه این صفتهای خوب داشته باشه. اینا رو وردارید قاب 3 سانتی هم بدید. من همیشه تاکید کردم نه پوکه نرباف بدید نه موم نرباف، فقط 3 برگه سانتی. واقعا از همه بهتره، واقعا بهتره. بحثی بود که چند تا از بچه‌ها میکردن، میگفت همون پوکه‌ای که شما میدی بالاخره چون این بچه توش در اومده دوباره توش یه لایه برمون زدن، اینا ضد عفونی کنن. پارسال امسال میدی دوباره برمون میزنه. این حتی اگر کمتر از 1 میلیمتر کوچیکتر هم بشه رو جسته نرا تاثیر بد میذاره. اصلا توی همه چیز ما داریم حتی همینه میگیم، چه نر میخوای تولید کنی، چه پوکه میخوای تولید کنی، چه نر چه کارگر، با پوکه جسه های کارگرهات و نرهات کوچیک میشه. باید با برگه یا با برگه برای کارگر جلو بری، با برگه های 3 سانتی برای نرها جلو بری تا جسه کارگرهات و نرهات بزرگ باشه. جسه کارگر و نر بزرگ یعنی طول عمر بیشتر. این خیلی مهمه. دقیقاً. ادامه بده. ببخشید من وسط حرفتونم اومدم. تمام این مواردی که داریم میگیم بچه‌ها دونه دونه اجرا بکنیم، ببینیم واسه سال دیگه تو پایشی که انجام میشه این 30% میشه 10%. آدمش همینه. خب با این پودپاشی که علیه نوزما و تشکیلاتش که انجام دادیم ما، یعنی دنبال این بودیم که نوزمای این کندوی پدری ما هم از بین برود، نداشته باشد. چون نوزما داشته باشه زنبور نر پرواز درست نمیکنه، اگر هم بره پرواز جفتگیری انتقال میده به ملکه، تخمی که میاد میریزه. یعنی دوباره خودمون دستی دست به کندو و کثافتکاریمون میره بالا. همون ژنتیکو داریم میدیم به همون ژنتیکو داریم به نسل بعدی و ملکه هایی که داریم تولید میکنیم و نرهایی که داریم تولید میکنیم و داریم انتقال میدیم. خب این الان فقط بحث نوزماش بود که گفتیم ارتفاع هم بدید از سطح زمین، هر جور شده، سنگ، آجر، پایه از 4 پایه از هر چی، باد از زیرش رد شه. کندویی رو دیدم تو یکی این گروه ها گذاشته بودن به خاطر زمستون تو شمال خونه خود من درش بسته بود، 1 ماه نرفته بودم، وقتی رفتم یا تار عنکبوت یا کپک زده بود فرش. دیدم این کندوها رو بغل هم گذاشته. شنیدن که زمستون کندوها رو بغل هم بذارید. دقیقا. اون
الهی اگر میذاره توی صحرای باز آفتابگیر خشک گذاشته بغل هم، تو شمال زیر 20 تا دونه درخت کندو بغل هم، نایلون روش، بنر روش، حلبی هم روش، رطوبت زده پدر کندو در آورده. پکونده. همین این عامل بیماریه. یعنی دقت بکن. حالا تازه ادعاش هم میشه، حرفم میزنی میگه آره حتما باید این کارا رو بکنی، خودت چرا نکردی؟ یعنی اینا تمام بر رعایت بشه بچه‌ها. اگر رطوبت کندو پایین نیاد، اگر رطوبت کندو پایین نیاد، به هر طریقی پایین نیاد، استفاده از کندوهای کف بازه، با ارتفاع دادن، کشیدن جمعیت رو طبقه، هزاران تا راه وجود داره. اگر رطوبت ها پایین نیاد، اسپروهای نزما تحریک میشه و زنبور به کل نابود میشه، میره و یا انتقال میده به دیگران. خب پس ببین ما اینجا الان بحث استارتمون رو با 3 مرحله پودپاشی، سلامت زنبورهامون، زنبور نر، کارگر، ملکه، گفتیم با این حرکت استارتشو میزنیم. برای تولید زنبور نر هم گفتیم برای قاب 3 سانتی بس بدیم. و بحث دیگه ای هم که ما داریم، ایران کشور 4 فصله. به خاطر این 4 فصل بودنش کنترل بیماری بچه ها سخته. یعنی خصوص نه زنبورایی که خوزستانن. یورزه نیستیم هیچ کدوممون ها، کنترل سخته. بعد جدیتر بگیریم این قضیه رو. طرف تو شمال رطوبت، زنبور داره تخم میریزه، کنل سخت کنترلش، بلند میشه برم داره میاد جنوب، میره بوشهر، میره اهواز، میره بندر عباس، دور و برش پر زنبور، برو بیا. بخصوص اونایی که آبخوری دستی درست میکنن، یکی از بحثایی که تو نظما مقالهشو من میخوندم میگفت کمتر زنبورداری بهش اهمیت میده، همین آب دستی دادن به زنبور هست، یه بشکه میذارن زیگزاگی آب بچه که بخورن. تمام اینا که اونجا مدفوع میکنن جلو دستشونه، بقیه میرن روش میشینن اونم آب میخوره. توی دست زنبورستان هایی که مریضی وجود داره، واقعا یعنی حکم مرگ کل کلونیا صادر میشه با این کار. یعنی یه چیزایی که اشاره میکنیم ساده است ولی اینا همون عواملی که باعث میشه اتفاقات بیفته. تا حالا اکثرا بهش اهمیت ندادیم ما. به خصوص موقع کنار میریم، میگه اول کار که میکنه آب زنبور تو تامین کن، یه گونی، یه نایلون، 4 تا سنگ آب میریزیم توش، هم زنبور توش آب میخوره، هم دورجون توش میششه، هم دوباره میخوره، هم داره میره تو کندو. کنار اوج بیماری های زنبوره. یعنی اوج زمانی هست که زنبورت بیماره، داری روی کنار میری و این بیماریه ادامه پیدا میکنه بدون استراحت. در صورتی که استراحت برای زنبور خودش یک عامل جلوگیری مهم از بیماریه. درسته. متاسفانه 4 فصلیم و داریم استفاده میکنیم. و خیلی بچه ها خب میگن کنار انقدر برای ما با ارزشه کندیمون از بین بره برای مهم نیست. میدونم. ولی خب حالا کار خوبی میکنیم، اصلش هم ساپونین داره ما میخوریم که دعاتون هم میکنیم، ولی آب جاری براش درست بکنید. این تدبیر رو بیاندیشید که زنبور خودتون سالم تر بمون، نه بریم جای دیگر 4 تا دیگر رو آلوده بکنیم. یعنی این بحث ما همین نکته هاست که ساده روش رد شدیم. و اما برای خوب جفت خوردن ملکه گفتیم موقعی که زنبور شروع کرد تخم نر ریختن، ما قاب 3 سانتی میدهیم. 20 تا 25 روز بعدش دوباره باید قاب 3 سانتی بدهیم. اینو داشته حتی زودترم، حتی در زنبورستان هایی که بزرگتره حتی زودترم.
یعنی کاری بکنید که تا 20 خرداد نر جوون داشته باشید، چون بعد اون دیگه پرواز جفتگیری و پیوند و شاخون و اینا دیگه زیاد چیز نداره. یعنی اگه همیشه یه خود من نوعیم یک بار قاب 3 سانتی میدادم، از این 2 سال به بعد 2 بار میدم که همیشه زنبور نر جوان داشته باشم. امسال بحث نر پیر رو مطرح کردیم، همه خندیدن و به نام خودت ثبت شده. الان خود شما تحقیقات نرای پیر زنبور چه حالی دارن؟ بفرمایید خوش من. خب نرای پیر زنبور، یه جدا این که از حالش رو بگم، یه پله بیای عقب‌تر راجع به نرها. ببین زمانی که میخوای بهترین جفتگیری، بهترین درصد بالای ملکه رو داشته باشین توی جفتا، همینجور که خودتون گفتید نرهای جوون هست. خب ببین از روزی که ملکه تخم نر رو میذاره 24 روز طول میکشه تا این نرها دنیا بیان. این 24 روز بسته به شرایط صحرا بین 12 الی 15 روز طول میکشه اینها بالغ بشن. یعنی 15 و 24 حدوداً 40 روز. از 40 روز تا 55 روز اوج اسپرم یک نر است. از 40 روز تا 55 روز. خب حالا طرف میاد اینجا که در کلونیشو باز میکنه یا در کشو کلونی رو میبنده سر ظهر ساعت بین 11 تا 3، میبینه نرهای خوبی هم داره، قشنگ هم چیز میکنه، مونتا باز هم ملکه هاش میان تو شهریور تو چیز عوض میشن اینا. چرا؟ چون به قول شما این نرها پیرمرد شدن دیگه، اسپرم خوبی ندارن. همین موضوع ببین 2 جا به ثابت هست. بچه‌هایی که خوزستان هستن میدونن تا 20-25 اسفند ملکه هاشون جفت خورد نخورد. وقتی میان مثلا مثل ما که همدان هستیم، این نرها دیگه ارزش واقعا ندارن. نرهایی که الان داریم استفاده میکنیم. پس خیلی مهمه اسپرم نرها تا سن 55 روزگی دارن. اصلا میای داخل کلونی قشنگ برشون میداری، قشنگ دارن میچرخن، قشنگ هم تغذیه خوردن همه چوکه، ولی اسپرمشو که میگیری با نیدل بکشی این نر اسپرم نداره، به اصطلاح پیرمرد شده. در خدمتم. حالا شما تحقیق‌کارا این همه هستید، چرا یه بار راجع به این چی نگفتید که بچه‌ها نرا پیرم داره باشه که هی نگید تو کندوهای ما پر نره؟ دقت کردی؟ هیچ نگفته اینو و بیشتر بر روش تاکید کرد. به بعضی وقتا چیزای جلوش واقعا نمیبینیش، بعد میگی این شکلیه، بعد تازه میری دقت میکنی با والا همین جوری بوده این چند سال ما واقعیت این. خب ما این بحث سلامت زنبور رو روی استارت بهار گفتیم و اما خودش رو که خواستیم حالا شروع بکنیم، خودتون میدونید بچه‌ها باید صبر بکنید. اولین بازدیدی که انجام میدید هوا مناسب شد، به قول آقای پیر ایرانی میگه از بیرون کندو را بلند کنید. اگه سنگین بود که هیچی، سبک بود بدونید گرسنه است. کاری که من خودم کردم، سنگ گذاشتم رو سبوکا، یه بازدید مختصر کردم، دیدم گرسنه است. از اونایی که خیلی سنگین بود بعد 2 نفری بلند میکردیم، آب برداشتم آب عسل دادم به اینا. اول آب عسل، دوم خمیر شیرین، بگذارید تا یک نسل متولد شود. موقعی که متولد شد اسپری با پروبیوتیک با ویتامین ها به اندازه مثلا 10-20 سی بپاچید روشون، اینا شربت خور بشن، جنب جوش و گرما تولید بشه تو کندو. یه هفته 10 روز که این کار رو انجام دادید دیگه استکانی شربت بدید بخورن. چرا؟ حالا شاید 4 تا غریبه هم بشنون، علتش اینه که
دم بهار گل گرده دارد، ولی چون هوا سرد است شهد ندارد. ما این تغذیه رو کمکش میکنیم که این شهد با این گرده باعث بشه که نسلش زیاد بشه، بچه زیاد بکنه، واسه خرداد ماه ما جمعیت صحراروی خوبی داشته باشه و بره برای ما عسل بیاره. به خاطر میگیم شهر. ببخشید وسط حرفاتون میاد. ببین ما زمانی که یه چند روز پیش حتی تو یه دونه استوری هم برای بچه‌ها گفتم ببین این شربت دادنه زمانی که داره گرده میاد خیلی مهمه. چرا شما میگین اسپری؟ چون که وقتی تو شربت خوری میریزی این شب میاد بره بخوره، نمیتونه، یا توش میفته خفه میشه یا به خاطر سرما داخلش میمونه و از بین میره. حالا یه نکته خیلی جالب، شما به راحتی به خاطر اینکه این اتفاقات نیفته یه دونه پوکه میتونی بخوابونی روی قابهای زنبور به صورت افقی، اون یه لیوان شربت رو بریزی روی این، هم زنبور بیشتر خوشش میاد، هم اینکه رشد زنبور تو واقعا داری شهده که زنبور رو بالا میکشه. درست. ببخشید واسه حرفتون اومدم. خب شربت دادن هم به این صورت انجامش میدهیم. و تو حالا که بحث شربت شد من یه چیزی بگم. بچه ها شربت توی شربت خوری فقط برای تغذیه و ذخیره توی قاب‌های زنبور. عالی عالی عالی. روی این فقط تمرکز کنید. پروبیوتیک، داروی نزما، آنتی بیوتیک که حالا نباید داد ولی بعضیا میدن، هر چیزی خاصی به خورد زنبورت بدی اسپری کن. اگر پودر پاشی کن، اگر مایس اسپری کن. توی شربت خوری فقط برای اینه که تغذیهش بکنید خوابات پر بشه تا شربت بریز. همون بحث کمکش شربت دهی با بطری هم اونجا ما مطرح کردیم، معذرت میخوام، شربت دهی با بطری هم اینجا مطرح شد. یعنی گرسنه است تو شربت خوریش بریز که ذخیره کنه. و یکی دیگه از مسائلی که یادش بخیر آقای یگانه، من حالا بیشتر تکیه میکنم رو حرف بچه‌های قدیمی و کسانی که قبلا گفتن که هم یه یادی ازشون بکنیم، هم بگیم که خیلی از بچه‌ها این چیزها رو گفتن ما گوش نکردیم یا حواسمون نبوده. میگفت اگر به زنبورت خوراک غذا ندی کمبود پیدا بکند، نمیدونم پروتئین دیفیشنسی همچین کلمه انگلیسی هم به کار برد، دقیق یادم ترنسلیت کنم یعنی زن پروتئین. میخوام بگم خدمتتون این چیزی که من شما الان هی میگیم لارو میری لارو میری لارو میری، بچسبونش به این. زنبورت به هیچ وجه نباید استرس گرسنگی بکشی. استرس گرسنگی یکی از عامل‌های اینه که اصلا زنبورتون عصبیه و بهتون حمله میکنه. یعنی اینو داشته باشید. اگر یهو میبینی ذخیرش خیلی یه خورده پایینه، 2 تا خوراک سنگین بهش بده، بذار پشتش گرم شه. الان ما برای چی میگیم برای لارو میری؟ البته بیشتر این کلمه لارو میری تو دهنمون افتاده. همه اینایی که شما میبینید بچه ها لارو میری نیست ها. این بحثی بود هفته پیش مطرحش کردم. مگه آقای جواد علایی یه فیلم نذاشت در شفیره باز بود، لارو کشید بیرون، از زیرش کرم اومد بیرون. خودم دیدم این کلیپ، فکر کنم داخل لایو هم هست، های علای ارادت داریم. یادش بخیر هست که یه سلامی هم میدیم خدمتشون. خب این خیلی قشنگ بود. یعنی تو اگه میبینی درش بازه همش نگو لارو میری. خب پوکه آلوده به کرم مومخار گذاشتی شده. پس فقط بیا بدن زنبورت را قوی کن، پوکه آلوده نذار توش
وگرنه لار میری یعنی چی به تور مخورده همش. بعضی بچه هم که انقدر داغش میکنن میبرندش تو لوک اروپایی و 2 تا پنیسیلین قاطی بکن و 3 نوبت بده و 4 نوبت بده و میره تو این بحثا. بچه هایی هم که این نسخه ها رو میپیچن، من یه خواهشی ازشون دارم، آنتیبیوتیک نپیچید. اگر هم میپیچید حداقل بگید اسپری کن، نگی تو شربتش بریز. تو شربت ریختن امثال آدم هایی که هستند، میره ذخیره میکنه این زنبور. این که ذخیره بشود میره توی عسلشو چرخ میکنه، میده بازار. خوردن من و سلیمانی و 4 تای دیگه مهم نیست، چون ما که نه عسل خودمون داریم. بعد یه بنده خدایی میاد برای صادرات عسل 1 تن 2 تن ور میداره، میبره آزمایش میشه، میگن باقی مانده دارویی دارد مرجوع میشه، عسل ایرانو نخرید خرابه. بماند همین. ببین بچه یه موضوعی براتون بگم. عراق به شدت دنبال عسل ایران بود، به شدت. همین عراق، همین اینجا. یکی دو دور یکی از همین بچه‌هایی که من قشنگ میشناسمش اومد اینقدر عسل تقلبی که از اینا که زنبور درست نمیکنه و عسل شکری به این عراق داد توی سلیمانیه، اینقدر داد که الان 1 کیلو عسل از ایران خریداری نمیشه به خاطر اشتباه بابا. 1 کیلو خریداری. وقتی که عسل از کشور خارج نشه چرخ زنبورداری ایران نمیچرخه. بعضی که داریم همین بدتر هم بشه همین بهتر نمیشه. وضعیته. یعنی حالا این بحث خواستم تو این لایو اسم طرف رو ببرم، ولی یکی از بزرگترین ضربه هایی که به زنبورداری ما زد 1 نفر زده. بماند حالا کی. یعنی این بحث پودپاشی و اسپری انواع و اقسام داروها به خاطر این مطرح شد که نرود داخل پوک ذخیره شود، ماندگاری داشته باشد و صدمه بخوریم. چون این صدمه اگر بخوریم، به قول فرمایش آقای سلیمانی، عسل صادر نمیشه، فروش نمیره، تو انبارا عسل میماند، دست زنبوردار بسته است، همه مونده، 1 قرون پول نمیشه براش. ولی اگر این کار انجام بشود این رونق پیدا میکنه، پول، گردش مالی، همه چی اصلا تحول ایجاد میشه. پس این 2 تا مسئله خیلی مهمه. باز ببین یه جناب سرای وقتمون داره کم میشه، یه ذره راجع به قسمت دوم لایو هم صحبت کنیم. وقت داره کم میاد، به معذرت میخوام. آره که بخوایم بگیم، ببین انقدر حرف داخلش هست که خیلی هنوز. حرف. خب من هی بخوام حرف بزنم حرف زیاد دارم، چی بزنیم آقا؟ شما نه بفرمایید. نه شما ادامه بدین. ببین راجع به نرها صحبت کردیم. ببین چون قسمت دوم لایو هاست، ببین 3 قسمت مونده، 3 قسمت از لایومون مونده که خیلی هم مهم هست. یکی مکان مناسب برای جفت دادن ملکه هاست. دوم چه زمانی باید ملکه خود تولید کنی یا از پرورش ملکت بخری که بالاترین میزان رو داشته باشی. و آخر موضوعی هم که قراره صحبت بکنیم راجبش اینه که چه زمانی از کلونی های زنبورم بچه جدا کنم. این خیلی مهمه. یکی از اساتید که حرف خوبی زد، من خودم الان فکر کنم 6-7 سال پیش رفتم، قبل کرونا بود دیگه، رفتم اتریش، دیدم ایستگاه پرورش ملکهشون تمام بیاین شمال خودمون، یعنی اونجا پرورش ملکه بیابونی ندارند، که جنگل، علف تا مچ پا، درختایی که دست رو که بگیری قدیمی. آلمان هم رفتم توی شهری پرورش ملکه داشت که عکسش هم تو اینستام هست، بغل این کندوچه کوچولوها وایسادیم سر این کندو کوچیکا، تمام زیر درخت، 50 متر اونورترش دشت بودن، ولی
تمام اینا زیر این درخت‌ها بودن. زنبورستانش هم زیر درخت بود که من پیش خودم میگفتم، ما میگیم بذار 4 تا آفتاب بخوره زنبوری، اصلا آفتاب نمیخوره که. میخوای من این راجع به این موضوع صحبت کنم که چرا اینجوریه؟ میخوای من همون اینو بگم؟ سبز، چرا اون همه فضای سبز؟ خب شما توضیح میدی. من آره به یه نکته دارم اینجا. ببین ما جناب سرهنگ، ما 3 تا منطقه تقریبا داریم. یکی صحرای خشک و بیابونیه، یکی صحرای کوهستانیه، یکی صحرای جنگلیه. خب ببین، بهترین جفتگیری توی دمای 20 الی 30 درجه با باد 15 تا 20 کیلومتر میخوره. بهترین جفتگیری ها توی این دما با این باد میخوره. اصلا میگه باید باد 15 تا 20 کیلومتر باشه. چرا باشه؟ به خاطر اینکه فرمون این ملکه بیشتر پخش میشه و جذابیت بیشتری برای نرها داره. اما این اماه خیلی مهمه. اما چی؟ باد شدید و بارندگی باعث جفت نرفتن ملکه ها میشه. خب درخت تو مکانهای جنگلی هستن یه مانع طبیعی هستن جلوی بادهای شدید و جو هوای ناپایدار. به خاطر همین مناطق جنگلی بهترین جاست برای جفت خوردن ملکه. این توضیح بود. بعد اینم خیلی مهمه، مناطق جنگلی از لحاظ گرده و پروتئین منابع غنیتر و طبیعی تری هم دارند. خیلی مهم. ببخشید من حالا این توضیح رو داشته بودم کنار اینو بگم. هست درسته. آره. برای پروفسور اصغرم یه فاتحه بفرستیم یادمون باشه، خدا رحمتش کنه. مجله‌شو میخوندم، حالا شما فاتحتون رو بفرستید گوش به حرف منم بدید. امروز پنجشنبه هم است. سال از آن تحصیل کرده، استاد شاد اومد ایران، رفتش سمت تبریز، زنجان، اونجاها 30-40 هکتار زمین بهش دادن، شروع کرد به هزینه کردن، به اون نشون که معارض پیدا کرد، کارش به دادگاه کشید، نه وزارتخونه، نه جهاد، نه دولت، نه معاون، هیچ احدی از این آدم حمایت نکرد، چون میخواست بحث ژنتیک زنبور تو ایران پیاده بکنه. تو مجله زنبورداران پیشرو هم یه مقاله بزرگ سال 95 براش نوشتن. مجلهشو داشتم میخوندم که خونهشو فروخت، پول داد به معارضین، باز دید مشکلات دیگه ای سر راش گذاشتن. انگار بنا نیست این مملکت سامون بگیره ها وقتی آدم اینجوری کار میکنه. اصلا با هزینه ای که هم که کرده ولش کرد. یعنی دلخوش به این مقدار نباشید، فقط فکر خودتان باشید، خودمون باید درست کنیم. ایشون بحثی که مطرح کرده بودی متنش نوشتم، بچه گوش کنید. تولید سلول های نر سطح و مقدارش به اشعه یووی بستگی دارد. من اون نشنیده بودم، جالب بود. کافی هم باید موجود باشد برای جفتگیری ملکه که این اشعه یووی در جاهای مختلف کشور متفاوت است. راستم الان شما تو کوهستان که راه بری تا تیر ماه خشک دیگه، تمام بدنت میسوزه، کلاه همه، اصلا این روسری بس سرت کنی که نسوزی. چرا؟ اصلا 13 بدر ما اصلا نمونه بارزشو داری. توی 13 بدر اصلا نمونه بارزشو داری. اصلا خودت هم با این صورت بوری که داری آفتاب میری تمام اینجا سرخ میشه. دیدم کلروفیل سبزینه درخت جلوی انعکاس این یووی رو میگیره، رو ملکه و زنبور نرم تاثیر داره.
پس اونی که لب دریاست، اونی که تو جنگله، اونی که وسط کویر اصفهانه، تمام اینا جفت خوردنهای ملکه هاشون با هم یه تفاوت هایی دارد. این متنی بود که ایشون نوشته بود، در لازم بیشتر روش مطالعه بکنیم و خیلی هم متن خوبی. فکر کنم 2 تا بحث مونده. یکی که چه زمانی باید این بچه ها رو جدا کنیم از مادری ها، و بحث اینه که کی اقدام کنیم برای تولید باکره یا خرید باکره. خب که بیشتر این چیزو در بچگیریه یکی یکی بگیم. ببینید بچه ها، من دیدم دم بهار زنبورامون شروع میکنن به فعالیت. اونی که 8 قاب 9 قاب 10 قاب طبق میخوره، ما هم سرویس بهش میدیم، اونم داره میره جلو. درسته؟ دقیقاً قاب بهش میدیم و خوشگل، اونم داره میره جلو. بعضیا اینا 4 و 5 موندن در جا میزنن. هممون داریم. احسن. بله. اولین کاری که میکنی علت این در جا زدنه رو شما باید بفهمید. دوا درمون، تیمور، پودپاشیش، حالا یا نزما یا هرچیه، اینا رو باید تکلیفش روشن کنید. وگرنه اخلاق ما چیه؟ میگیم حالا که این کار نمیکنه بمونه، بوت شاخون بهش میدیم، میذاریم گردن ملکه، ور میداریم 2 تیکش میکنیم، ملکهش رو میکشیم، یه شاخون بهش میدیم، یه ملکه بهش میدیم، قبل دوا درمونش بکن. در صورتی که زنبور خوب تو که سالم سرحاله، اون 10-15 قاب است که داره میره بالا. پس این رو اگر میخوای این کار رو بکنی، یعنی ما داریم دنبال عواملی که باعث تلفات میشه میگردیم. شاید 20 تا از این عوامل پیدا بکنیم، شاید 4 تاش هم بی خودی باشه، ولی بعد دنبالش بگردیم علت چه پیدا بکنیم. اگر نه هممون که بی عرضه نیستیم که 30% زنبورامون بمیرن. عوامل ها رو باید پیدا بکنیم. ببین بحثی که معذرت میخوام، من یه مطلبم آماده کردم، بحثتون تمام شد تا من اینم بگم، همین راجع به همین ماجرا. بگو. ببین جناب سرهنگ، ببین زنبوردار ما ایرادش چیه؟ زنبوردار ما به جای این که به فکر ارتفاع باشه، به فکر تعداده. یعنی به جای این که جمعیت پرورش بده، به فکر تعداد کلونیه و این اشتباه مرگبار زنبوردار ماست. فقط و فقط به هر قیمتی حاضره 300 تا کلونی ضعیف داشته باشه ولی 100 تا کلونی قوی نداشته باشه. خب ببین چه زمانی باید بچه بگیری؟ زمانی باید بچه بگیری که کلونی مادر 12 13 15 قاب شده، نه زمانی که کلونی 6 قاب 7 قابه. وقتی که 14 15 قابه، 2 قاب 14 15 قابه جمعیت زنبور تصاعدی کار میکنه. وقتی 2 قابو از زنبور میگیرین، 2 قاب 1 ماه تمام زنبور نمیشه این 2 قاب، ولی همین 2 قاب تو کلونی مادرش دوبله سوبله کار کرد. تو بیا زنبور 15 16 قاب برسون، عجله نکن برای بچه گرفتن، به موقعش. نرهات که بحثش نرها هم کردیم، نرها رو وقتی که دیدی آماده است و کلونی ها ارتفاع خوبی دارن، ازشون یه بچه 2 قابی میگیری، ملکه ها رو بهش معرفی میکنی، ملکه هاش که جفت خورد، حالا اون وقت از همین مادری 14 15 قاب 2 تا تخم هم کمکی بهش میدی. این خیلی مهمه، خیلی مهمه که چه زمانی داری بچه میگیره. اگر متوسط زنبورستان 6 و 7 قاب باشه شروع کنی بچه گرفته، زنبورداری سالتو نابود کردی. خب اون موقع جناب سلیمانی اینا نر ندارن که میگیرم به امید نرهای همسایه، چون کسی که اصلا همین کارو میکنه از 7 و 8 قاب داره بچه میگیره، همین مطمئنا این همون آدمی هست که برنامه برای تولید نرش هم نداره. خب اینا تمام بدبختی زنبور داریم، ما میشن این تیپ آدم. دقیقا. ببخشید من هی دارم میام وسط حرف شما. نه
حالا فقط یه بحث این ملکه باکره مونده، چون فکر کنم وقتمون کمتر از 10 دقیقه است. حالا یه ساعت هم نشد، زودتر تموم شه، مشکل نداریم. بحث ملکه، تولید ملکه باکره. آره اینی که مثلا ببین ملکه ها، چون آخرین بحث از بچه رو جدا میکنیم، نر چیز راجع به نرش صحبت کردیم، راجع به مکانش صحبت کردیم، فقط راجع به اینی که ملکه باکرمو کی پرورش بدم مونده. ببین ما 2 تیپ آدم داریم. من تو کوچه اینا رو دیدم. یه سری آدمایی هستن که هنوز سنتی کار میکنن، 300 400 تا زنبور دارن، 2 قاب 3 قاب میکشن کنار و اینا، خودشون شاخون میزنن و یه ملکه در میاد و جفت میخوره و نگه میدارن، مادریارم میفروشن میره. یه سری هستن نه، با سلیقه کار میکنن. البته اونا یه کاراشون اشکال داره. من هر کدومو دیدم گفتم بیایید پیوند یاد بگیرید، حداقل شما که 300 400 تا زنبور میفروشید ملکه خوب بفروشید. ملکه‌ای که هی بچه بده و نیش بزنه و در به داغونه و ندارید تکثیر کنید بفروشید تو تمام ایران پخش بشه، تمام زحمت بقیه هم خراب کنید. و اما یه سری هستن که نه، قشنگ کار میکنن. طرف 30 تا تکثیر میخواد بکنه، 40 تا تکثیر میخواد بکنه، میاد ملکه باکره مثلا من شما حسن حسین میخره. اون باید زمان خریدش را نسبت به وضعیت بنش تنظیم کنه، وگرنه با فرقی نمیکنه که هم فروردین تولید دارید مثلا مردی بهش. زمان این کار رو بکنه که این دوا درمونایی که گفتیم 3 مرحله پودپاشیه رو بکنه، دارو نزمایه رو بده، کنه کشیه رو 100% کرده باشه، قاب نرباف داده باشه، نراش به دنیا اومده باشند، 7-8 روز هم گذشته باشد که 2 هفته دوران بلوغش طی بشود، حالا بگه آقای فلانی 30 تا ملکه من هفته دیگه بفرست بیاد. به همین راحتی. من یه مطلبم آماده کردم همین راجع به چیز، چون حالا ما بیشتر ملکه باکره تا حدودی چیز کردیم، اگر لازم بود تا من اونم بگم. من چیز خاصی دیگه ندارم، یعنی چیزی دیگه مونده که تو ادعایی که کردیم میخوام نکته هم بگم. ببین بچه ها ببین یه زمان بندی روز 7 الی 11 ملکه آماده جفتگیریه. روز 7 تا 11 یک روز تو راهه، 2 روز برای معرفیشه، این 3 روزش تا روز 7 4 روز میمونه. حالا در بهترین حالت 2 روز برای معرفی، بعضی وقتا تا 3 روز هم طول میکشه. سابق میگفتم 4 روز دوران بلوغشه، الان میگه برای یه ژنتیکی مثل کارنیکا رو میگم. حالا ژنتیک هایی که مثلا بومیان روز 4 اینا دیگه تخمداناشون تکمیله و برای اصلا پرواز آزمایشی هم میزنن. اصلا کارنیکا معمولا میدونه. آره ببین بهترین ببین شما، من جای شما باشم چه کار میکنم؟ میام 10 روز 15 روز آینده رو توی گوشیم چیزا رو نگاه میکنم، آب و هوا رو نگاه میکنم. ببین گفتم دیگه دما بین 20 تا 30 درجه باشه، باد بین 15 تا 20 کیلومتر. میام 10 15 روز آینده رو نگاه میکنم. اگر شرایطم این بود، از پرورش دهنده ملکم یا چیزی که خودم تولید میکنم شروع میکنم استفاده کردن. جوری برنامه رو میشینم که روز 7 تا 11 که ملکه میره برای جفت، بالاترین بهترین هوا برای زنبورم باشه. این خیلی مهمه. بس و آخرین نکته، اگر از پرورش ملکه میخرین 1 بار 2 بار 3 بار به پرورش دهنده ملکتون بگین که ملکه روز باشه. من دیدم پرورش دهندگان ملکه‌ای که باکره رو میذارن داخل پرستار، میمونه تا مشتری براش بیاد و اینا جفت نمیخورن. به خدا دیدم. و میمونه یه هفته 10 روزم میمونه داخل پرستارها و وقتی براش مشتری میاد تازه میمونه.
زنده میمونن تو این فاصله؟ زنده میمونن. بله ما زنده اینجوری نمی‌کنیم. میمونن. خب لایو بسیار خوبی بود. سوال اگه اگه کسی صحبت جا اگه هست بپرد. سوال کسی نکرده چی؟ سوال باید لایو رو ببندیم که سیو بشه. میترسم یه دفعه خودش تموم کنه و نتونه سیوش کنه. زود شروع کردی. خیلی خب، حالا آره انشالله. آره خیلی ممنون، زحمت کشیدید، بچه ها محبت کردن موندن تا آخر. انشالله بتونیم آره انشالله که یه چند تایش رو بگیم و خواهشاً همه بیایید رعایت بکنیم تا بلکه بتونیم خودمون به درد خودمون یه تحول ایجاد بکنیم. انشالله. دقیقاً. خیلی ممنون. دست شما هم درد نکنه. از همتونم تشکر میکنم. انشالله مسائلی که مطرح شد تونسته باشه کمکی به زنبوردار ما بکنه. زنبورداری که تو این روزگار حتی پول شکرش هم نداره، خانواده‌شو داره به زور میشرخونه، بیمه تامین اجتماعی نداره و واقعا ظلم‌های زیادی به این شغل و این مشغله‌ای که بچه‌ها توشن شده. انشالله حال همتون همیشه خوب باشه و به زودی جیباتون هم پر پول. خدا نگهدار. خدا. خدا. ما خدا حافظ.